پدرم گفت پدر جان، زن اگر زن باشد، شیر در خانه و در کوچه و برزن باشد. پدرم گفت که ای دختر نکو بنیادم، زلف بر باد مده تا ندهی بر بادم. هدف دشمن سنگ افکن پیشانی ماست، کسب جمعیتش از زلف پریشانی ماست. پدرم گفت گل از رنگ و لعابش پیداست، و زن مؤمنه از طرز حجابش پیداست. خواهرانم حجاب تیغ شماست، تیغ خود را ز کف میندازید. شرف زن به حفظ عصمت اوست، شرف زن به حفظ عصمت اوست. خویش را از شرف میندازید.